عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف ماندالایی بسیار جذاب و زیبا، موتیف ماندالایی نسیم بهاری. کار ماندالایی و کاملا برجسته هست این موتیف. برای من 20 سانتی متر شده. با کانوای آکریل تاپ و قلاب شماره 3.5 اون رو بافت زدم. بسیار کار زیبایی هست، در این حال خیلی راحت و آسون میشه اون رو هم بافت. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی و سابسکرایب هم یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بافت رو شروع میکنیم با یک حلقه جادویی به هر روشی که بافت میزنید و یک زنجیره. میام درون حلقه شروع به بافت پایه متوسط میکنم و 12 تا پایه متوسط درون حلقه بافت میزنم. بست میزنم روی اولین پایه متوسط. برای شروع رج دوم 2 زنجیره میزنم، به عنوان قد کارم محسوب میشه. میام روی پایه بعدی به این صورت، به صورت برجسته از رو پایه رو میگیرم. 3 تا پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم. 1 2 و 3. همه رو با هم یکی میکنم و یک خوشه در واقع بافتم. 2 زنجیره میزنم. میام دور پایه بعد تکرارش میکنم با 3 تا پایه بلند که به صورت برجسته از رو میبافم به صورت نیمه. همه رو با هم یکی میکنم. به این صورت خوشه دوم رو که بافتم دیگه زنجیره نمیزنم. میام روی پایه متوسط بعدی گندمیش رو میگیرم. دقت کنید پایه جا نمونه و روی گندمی پایه 3 پایه بلند میبافم. یک جا به این صورت و در ادامه میام حالا دور پایه بعد به صورت برجسته از رو 3 پایه بلند نیمه میبافم. یکی میکنم، یک خوشه. 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی الگو رو تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند نیمه که به صورت برجسته از رو بافت میزنیم. یک خوشه میبافم. خوشه دوم رو که بافتم دیگه زنجیره نمیزنم. میام روی پایه بعدی گندمی پایه رو میگیرم. 3 تا پایه بلند اینجا بافت میزنم. 2 و 3. ببینید این میشه شکل بافتم. این الگو رو باید تکرار کنم. الان روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک خوشه میبافم که بینشون 2 زنجیره فاصله است و روی پایه سوم 3 تا پایه بلند یک جا میبافم و این الگو رو کامل میکنم. به این صورت من دسته دیگه هم بافتم و میام روی پایه آخر گندمش رو میگیرم. 3 تا پایه بلند هم روی این پایه بافت میزنم و به این صورت رج رو به اتمام میرسونم. این فضاهای 2 زنجیره‌ای که میبافیم گوشه های کارمون هست که در ادامه تبدیل به مربع میشه. بعد از 3 تا پایه بلند روی خوشه یا روی اولین زنجیره بعد از خوشه بست میزنیم و رج رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج سوم با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. توی گوشه 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله، یعنی رو هم من 5 تا زنجیره زدم. همینجا این گوشه اول بافتمون هست. یک پایه بلند میبافم. در ادامه خوشه اول رو این خوشه رو رها میکنم. میام روی این 3 تا پایه بلندی که اینجا بافتم روی پایه بلند اول به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم. پایه بلند دوم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند، یک زنجیره همونجا، یک پایه بلند دیگه میبافم و روی پایه بلند سوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت میبافم.
و ادامه میدم این الگو رو. خوشه رها میشه، میام در فضای زنجیره‌ای گوشه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. باز این خوشه رو رها میکنم، میام روی اولین پایه بلند به صورت برجسته از پشت یک پایه بلند میبافم. پایه بلند وسطی، یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه. دور پایه سوم از این دسته تکرار میکنم، یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، خوشه رها میشه، در فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. ببینید 2 تا گوشه باف کامل هستن، آقا 3 تا. به همین روش این الگو رو ادامه میدم. رج رو که به آخر رسوندیم میایم بست میزنیم درون فضای زنجیره ابتدای بافتمون. برای شروع رج پنجم، رج چهارم 5 تا زنجیره میزنم طبق الگو، همونجا یک پایه بلند میبافم. میام از روی اولین پایه بلند که میشه پایه بلندی که توی گوشه بافتم بافت زدم، یک پایه بلند برجسته از پشت، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، پایه بعدی 2 تا پایه‌ای که روی یک پایه بافتیم، روی پایه برجسته اول یک بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند می‌بافم. روی پایه برجسته یک پایه بلند برجسته از رو، دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت. میرسیم به فضای 2 زنجیره‌ای گوشه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، دور 2 تا پایه بعد هر کدوم به صورت برجسته از پشت یک پایه بلند. پایه بعدی برجسته از رو هست، یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند. بعدی یک بلند برجسته از رو. الگو تکرار هست دوستان. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت میبافم. در فضای 2 زنجیره‌ای تکرار گوشه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند. از پایه بعد دور 2 تا پایه، یعنی در واقع هر کدوم یک بلند برجسته از پشت، و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم. ببینید دوستان، الان این گوشه بافت من هست، این هم یک گوشه دیگه. به این صورت 3 تا گوشه رو بافتم و ادامه رو کامل میکنم. در آخر رج بست میزنم درون فضای زنجیره‌ای گوشه بافت. برای شروع رج پنجم الگو رو تکرار میکنم. 5 تا پایه بلند، همونجا 5 تا زنجیره که 3 تا به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله، همونجا یک پایه بلند میبافم. این گوشه بافتم. از روی اولین پایه که توی گوشه باف هست به صورت برجسته از پشت یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند، پایه بعدی یک بلند برجسته از رو، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، پایه بعد یک بلند برجسته از پشت، بعدی یک بلند برجسته از رو،
به پایه بلندی که توی گوشه بافت هست رسیدم، یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت می بافم و در فضای زنجیر دو زنجیره گوشه یک پایه بلند، دو زنجیره عذر میخوام، همونجا یک پایه بلند می بافم. به این صورت من یک زل رو بافتم و الگو رو از ابتدای رشت تکرار میکنم. اولین پایه که با یک گوشه هست، یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو. در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند. دو پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، پایه گوشه یک پایه بلند برجسته از پشت. در فضای دو زنجیره گوشه یک پایه بلند، دو زنجیره، همونجا یک پایه بلند، پایه بعد یک بلند برجسته از پشت و به همین صورت الگو رو کامل میکنم. ببینید دوستان، من 2 تا ضلع بافت رو کامل کردم و اون رو ادامه میدم. خب دوستان اینجا رو دقت کنید، من به آخر رج که رسیدم 2 تا پایه بلند برجسته از رو که بافتم، پایه بعد میشد یک پایه بلند برجسته از پشت. پایه بعدی ببینید این 2 تا پایه روی هم میفته، دقت کنید پایه جا نمونه. یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، پایه آخر که میشه پایه گوشه یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت میبافم و در فضای دو زنجیره ابتدای رج یک پایه بست میزنم و به این صورت رج پنجم رو به پایان میرسونم. برای شروع رج ششم طبق الگو 5 تا زنجیره همونجا یک پایه بلند میبافم. حالا از روی همین پایه بلند گوشه شروع میکنم، یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت، 2 پایه بلند برجسته از پشت بافتم، بعدی برجسته از رو هست، یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت. حالا روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. به این صورت به فضای تک زنجیره‌ای که رسیدم حالا 2 تا پایه بلند یک جا می بافم، دیگه زنجیره نمی زنم. خب و ادامه میدم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. به این صورت پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت می بافم. به فضای زنجیره گوشه که رسیدم یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند می بافم. ببینید من یک ضلع بافت رو کامل کردم و ادامه میدم طبق الگو از ابتدای رج 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت می بافم. در فضای تک زنجیره‌ای 2 پایه بلند یک جا می بافم و الگو رو ادامه میدم. 3 پایه بلند به صورت برجسته از رو تکی می بافم و پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت
به فضای زنجیره‌ای گوشه، فضای 2 زنجیره‌ای. 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه بلند رو تکرار میکنم و بافت رو به همین صورت ادامه میدم و 2 ضلع بعدی رو هم کامل میکنم. ببینید این شکل بافتمون هست. این 1 ضلع کار، این هم که ضلع دوم و به همین ترتیب ادامه میدم. در آخر رژ 2 تا پایه‌ای که روی هم میفته دقت کنیم پنهون نشه. 2 تا پایه بلند برجسته از پشت که بافتم میام بست میزنم درون فضای زنجیره ابتدای رژ و رژ رو به این صورت به پایان میرسونم. برای شروع رژ پنجم بافت رو ادامه میدم. 5 زنجیره همونجا 1 پایه بلند میبافم. روی پایه بلند اول که پایه گوشه هست 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره همونجا، 1 پایه بلند برجسته از رو دیگه بافتم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو، بعدی 1 پایه بلند برجسته از پشت. حالا من میخوام خوشه ببافم. میام 2 تا پایه بعد روی این 2 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه، 1 پایه بعد 2، همه رو یکی میکنم، 1 خوشه بافتم و 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 2 3 و 4. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم و 1 خوشه بافتم. اینجا کاهشی بود بافتمون. ادامه میدم. پایه بعد 1 پایه بلند میخوام به صورت برجسته از پشت، بعدی 1 بلند برجسته از رو، 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند به صورت برجسته از پشت. پایه بعدی که میشه پایه بلندی که تو گوشه بافتم هست، 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره همونجا، 1 پایه بلند برجسته از رو. در فضای 2 زنجیره گوشه 1 پایه بلند، 1 زنجیره همونجا، 1 پایه بلند. 1 ضلع بافت رو کامل کردم و به همین صورت باید ادامه بدم. روی پایه گوشه 1 پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند به صورت برجسته از رو بافت میزنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند به صورت برجسته از پشت میبافم. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو، بعدی 1 پایه بلند برجسته از پشت و باز همینجا میخوام خوشه ببافم. 2 تا پایه اول هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم، 1 خوشه و دور 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 2 تا پایه بعد رو ادغام میکنم، 1 خوشه میبافم، 1 و 2 همه رو با هم یکی میکنم. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از پشت، بعدی 1 بلند برجسته از رو، 2 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت. پایه بعد که گوشه بافتم هست 1 پایه بلند، 1 زنجیره به صورت برجسته از رو، البته دوستان 1 پایه بلند همونجا در فضای گوشه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، 1 پایه بلند و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. 2 ضلعش رو کامل توضیح دادم و کامل میکنم. به آخر رژ که رسیدیم دور پایه اول 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره، 1 بار دیگه همونجا 1 پایه بلند برجسته از رو و بست میزنیم درون فضای زنجیره‌ای. به این صورت رژ هفتم رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رژ هشتم طبق الگو 5 تا زنجیره همونجا 1 پایه بلند بافتم.
روی پایه بلند گوشه به صورت برجسته از پشت یک پایه بلند میبافم. پایه بعد که با پایه برجسته از رو بوده یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. روی پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت میبافم. به این صورت پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت. حالا میخوام دوباره یک خوشه ببافم. این دوتا پایه که یکیش خوشه بافتیم توی رجقه و یکی هم که پایه بلند برجسته است، دور هر کدوم رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند نیمه، بعدی هم به همین صورت 3 تا نخ دارم یکی میکنم، یک خوشه بافتم. رج کاهشی هست. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو. کاهشی منظورم این قسمت هست دوستان. حالا این 2 تا پایه بعدی که داریم هم به همین صورت هر کدوم یک پایه بلند نیمه برجسته از رو میبافم و همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه. و در ادامه پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافم. یک پایه بعدی هم 2 پایه برجسته از رو بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند. پایه برجسته بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی پایه بعد که پایه بلند گوشه بافتم هست به صورت برجسته از پشت یک پایه بلند میبافم. در فضای 2 زنجیره‌ای گوشه یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند بافت میزنم. روی پایه بلند گوشه یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم و به این صورت یک ضلع رو بافتم و الگو به همین ترتیب از ابتدای رج تکرار میشه. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند. پایه بعد یک بلند برجسته از رو، 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم. بعدی یک بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، 2 تا پایه بعد رو با هم هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، یک خوشه. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو، 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم و یک خوشه میبافم. ادامه میدم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک بلند برجسته از رو، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند. پایه بعد یک بلند برجسته از رو، پایه بعدی در آخر این ضلع یک بلند برجسته از پشت، فضای 2 زنجیره‌ای گوشه یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند. پایه بعد یک بلند برجسته از پشت و به همین صورت این الگو رو تکرارش میکنم. 2 تا ضلع رو دوستان کامل بافت زدیم. به همین صورت ادامه رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدم روی پایه آخر یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم، یک بست میزنم درون فضای زنجیره اول و به این صورت رج رو به اتمام میرسونم.
برای شروع رج 9 باز هم 5 تا زنجیره همونجا یک پایه بلند طبق الگو. روی اولین پایه که پایه بلند گوشه است یک بلند برجسته از پشت می بافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، یعنی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از پشت بافتم و 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. در فضای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند می بافم. ادامه میدم 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو. پایه بعد در ادامه 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت می بافم. حالا پایه بعدی یک بلند برجسته از رو، بعدی یک بلند برجسته از پشت. به اینجا که رسیدم باز هم میخوام خوشه ببافم. روی 2 تا پایه اول هر کدوم که یکیش خوشه است یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، بعدی هم یک بلند برجسته از رو نیمه، همه رو یکی میکنم، یک خوشه میبافم. 2 تا پایه بعد رو هم به همین صورت، یعنی من 2 تا خوشه بافتم، یک بلند برجسته از رو نیمه، بعدی هم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم، یک خوشه دیگه. پایه بعد یک پایه بلند میبافم به صورت برجسته از پشت، بعدی یک بلند برجسته از رو. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت میبافم. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو. به فضای تک زنجیره‌ای که رسیدم 2 پایه بلند یک جا می بافم و ادامه میدم 2 پایه بلند به صورت برجسته از رو و 2 پایه بلند به صورت برجسته از پشت. در فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند، 2 زنجیره همونجا یک پایه بلند. به این صورت ما یک ضلع رو کامل کردیم. باید همه ضلع ها رو به همین صورت ادامه بدیم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت می بافم. الگو تکرار هست. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو. در فضای تک زنجیره‌ای 2 پایه بلند، 2 پایه بعد هر کدوم یک بلند برجسته از رو. به این صورت 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت، یک بلند برجسته از رو. به این صورت پایه بعد یک بلند برجسته از زیر یا از پشت. در واقع به این قسمت که رسیدم 2 تا پایه اول هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم، یک خوشه. 2 پایه بعد هم به همین صورت یک خوشه دیگه میبافم. پایه بعد یک بلند برجسته از پشت، بعدی یک بلند برجسته از رو. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت. 2 پایه بعد 2 بلند برجسته از رو می بافم و در فضای تک زنجیره‌ای 2 بلند یک جا، 2 پایه بلند. ادامه میدم 2 پایه بلند برجسته از رو. چون یک بار تکرار کردم دیگه دارم سریعتر می بافم. میتونید حرکت ویدیو رو هم آهسته کنید. بعدی 2 پایه بلند برجسته از پشت. به فضای زنجیره گوشه که رسیدم یک پایه بلند، 2 زنجیره همینجا یک پایه بلند. خب به این صورت ما دوستان 2 تا گوشه بافت رو کامل کردیم. ببینید شکل گوشه به این صورت در میاد و ادامه میدیم. برای شروع رج 10
من ابتدای بافت رو بافتم 5 تا زنجیر همونجا یک پایه بلند. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت می بافم. پایه بعد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت یک جا، یعنی روی یک پایه. این 1 و 2. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میخوام دوباره خوشه ببافم. همه رو یکی میکنم یک خوشه. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه و یک خوشه. پایه بعد 2 پایه بلند به صورت برجسته از پشت یک جا، 1 و 2. ادامه میدم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت تک میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت و باز هم 2 تا پایه بعد رو میگیرم، هر کدوم یک پایه بلند نیمه برجسته از رو یکی میکنم و به این صورت یک خوشه میبافم. و در ادامه بافت پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از پشت یک جا میبافم. به این صورت ادامه میدم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم، یک خوشه میبافم و ادامه میدم. 2 تا پایه بعد هر کدوم پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از پشت یک جا، 1 و 2. به این صورت 2 پایه آخر این زل 2 پایه بلند برجسته از پشت میبافم. در فضای زنجیره یک گوشه بافت گوشه میرم. یک پایه بلند، 2 زنجیر همونجا، یک پایه بلند. به این صورت اون رو کامل میکنم. یه تیکرم براتون ویدیوشو میگیرم که راحت تر ببافید. پایه بعد 2 پایه بلند به صورت برجسته از پشت، 2 تا پایه بلند برجسته از پشت به صورت تک بافتم. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از پشت یک جا می بافم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی می کنم، یک خوشه. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو. 2 تا پایه بعد باز هم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه و یکی می کنم، یک خوشه. 2 پایه بعد عذر میخوام، پایه بعد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت یک جا می بافم. بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت. 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه و یکی میکنم، یک خوشه و به همین صورت ادامه بافت رو کامل میکنم. ببینید دوستان این گوشه بافتمون هست. به این ترتیب ادامه میدیم. برای شروع رج 11 بافت گوشه رو رفتم روی اولین پایه که پایه گوشه هست، یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، یک زنجیره همونجا دور همون پایه یک پایه بلند برجسته از رو دیگه می بافم و
روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت می بافم. 2 پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از پشت یک جا می بافم. 1 و 2. 2 تا پایه باز هم ادغام میخوایم کنیم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، همه رو یکی میکنم، یک خوشه، 2 بار تکرار. 2 تا پایه بعد هم به همین صورت یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، یکی میکنم، یک خوشه. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از زیر یک جا، به این صورت قبل از این خوشه و بعد از این خوشه روی یک پایه 2 پایه بافته میشه. پایه ادامه میدم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت میبافم. یک پایه بلند برجسته از رو. حالا این پایه رو رها میکنم، میام دور خوشه ای که بافته بودم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و یک پایه رها میشه، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. به این صورت 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از پشت یک جا میبافم، یعنی روی یک پایه و دوباره خوشه میبافم. یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، یکی میکنم، یک خوشه. 2 تا پایه بعد هم به همین ترتیب هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، یکی میکنم، یک خوشه. 2 تا پایه بعد هر کدوم پایه بعد 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از پشت یک جا و 3 پایه بلند برجسته از پشت می بافم. 1 2 و 3. روی پایه‌ای که توی گوشه بوده یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند می بافم به این صورت و در فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند. خب این یک رج بافتمون کامل شد. طبق الگو به همین روش ادامه میدیم. روی اولین پایه بلند گوشه یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند. روی 3 تا پایه در واقع دورشون رو میگیریم و یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم روی 3 پایه. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از پشت یک جا میبافیم، 1 و 2. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک بلند نیمه به صورت برجسته یکی میکنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه یکی میکنم یا یک خوش. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از پشت یک جا می بافم. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت می بافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه رها، دور خوشه، یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. به این صورت میشه شکل بافتمون. اون رو دور تا دور کامل میکنم. برای شروع رج 12 بافت گوشه رو طبق الگو میبافیم. 5 پایه بلند زنجیره، یک پایه بلند. از روی اولین پایه بلند شروع میکنم. یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو
در فضای تک زنجیره‌ای 2 پایه بلند می بافم. 1 پایه بلند برجسته از رو و روی 5 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت می بافم. به این صورت چهار و پنجمین پایه برجسته از پشت، پایه بلند برجسته از پشت. 2 پایه بعد 2 تا خوشه در واقع بافتیم، هر کدوم رو 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه و به این صورت یکی میکنم، 1 خوشه میبافم. در ادامه روی 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت میبافم. به این صورت 3 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو ولی نیمه، 1 2 و 3 همه رو با هم یکی میکنم، 1 خوشه. ادامه میدم روی 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم به صورت برجسته از پشت. به این صورت 2 تا خوشه بعد که اینجا داریم هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم، یکی میکنم، 1 خوشه. و روی 5 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت، 1 2 3 4 و 5. به این صورت پایه بعدی 1 پایه بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای 2 پایه بلند می بافم. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو و پایه آخر که پایه گوشه توی این زل هست 1 پایه بلند برجسته از پشت می بافم. در فضای زنجیره گوشه 1 پایه بلند، 2 زنجیره همینجا 1 پایه بلند می بافم. این شکل بافتمون هست که به این صورت اون رو ادامه میدم. من این گوشه رو میگیرم که شکل گوشه بافت رو نشونتون بدم. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از پشت، پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای 2 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو و روی 5 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت می بافم و به همین صورت الگو رو ادامه میدم. دور 2 تا خوشه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم، 1 خوشه. ببینید خواستم شکل گوشه رو بهتون نشون بدم. به این صورت در میاد و به همین شکل دور تا دور کارمون رو کامل میکنیم. به این صورت رج رو به پایان رسوندم. برای شروع رج 13 5 زنجیره 1 پایه بلند در بافت گوشه و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت می بافم. 4 پایه بلند به صورت برجسته از رو، 1 2 3 و 4. 5 پایه بلند برجسته از پشت، 1 2 3 4 و 5. 1 پایه بلند برجسته از رو، 4 پایه بلند برجسته از پشت، 1 2 3
4 یک پای بلند برجسته از رو دور خوشه و 4 پای بلند برجسته از پشت. 1 2 3 و 4 یک پای بلند برجسته از رو دور خوشه. 5 پای بلند به صورت برجسته از پشت. 1 2 3 4 و 5 4 پای بلند برجسته از رو. 1 2 3 و 4 دو تا پایه آخر این زل 2 پای بلند برجسته از پشت و به بافت گوشه میرسم. در گوشه 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه بلند، 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت و به همین ترتیب الگو رو ادامه میدم. 4 پای بلند برجسته از رو و به همین ترتیب کامل میکنم. خب این میشه رج 14 که طبق الگو رو بافت میزنیم. رج رو که به پایان رسوندیم بست میزنیم درون فضای زنجیره ابتدای رج. برای شروع رج 14 و رج پایانی بافتمون 1 زنجیره میزنم همینجا، 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه. میشه گوشه بافت من که توی گوشه های دیگه هم تکرار میکنم. 1 کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه و از روی اولین پایه کوتاه شروع به بافت میکنم. روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه کوتاه میبافم، چه پایه های برجسته از رو چه پایه های برجسته از زیر و یا خوشا. به همین ترتیب روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه کوتاه میبافم. به این صورت به گوشه که رسیدم 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه و به همین ترتیب کامل میکنم. خب دوستان به این ترتیب من موتیف بسیار زیبای نسیم بهاری رو به اتمام رسوندم. امیدوارم که از بافت این آموزش زیبا هم لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.